در این ویدیو اولین برنامه خود به زبان پروگرام‌نویسی پایتون نوشته میکنیم و بعدا در مورد کامنت و متغیرها در زبان پروگرام‌نویسی پایتون صحبت میکنیم. برای ساختن اولین پروگرام یا برنامه میریم اینجا یک فایل میسازیم. نام فایل دلخواه هست، هر چیزی که ماندیم، اما همیشه باید با پسوند py باشه. py به ما میگه که هر کدی که داخل از این فایل نوشته شده به زبان پروگرام‌نویسی پایتون است. اولین دستور مثلا پرینت است، پرانتز باز و بسته. هر چیزی که داخل از این پرینت باشه، داخل از این پرانتز باشه، او رو برای ما چاپ یا نمایش میدیم. مثلا 34 این را ذخیره میکنیم و اینجا میاییم مثلا نشون میکنیم پای، یعنی پایتون یا پای، بعد از نام فایل خود تا این فایل را چی کنیم اجرا کنیم. پی وای فایل ما چه شد؟ اجرا شد و 34 رو برای ما نمایش داد. دستور دوم هم میتونیم مثلا پرینت بار مثلا بگیم hello. ذخیره دوباره اجرا میکنیم، میبینیم که 34 و هلو رو برای ما چاپ کرد. هر خطی ما یک دستور هست و دستور از بالا به طرف پایین اجرا شده میره. بعضی وقت ما میخوایم که مثلا فایل خدا یا کد خدا رو توضیح بدیم تا کسایی بعداً کد ما رو میخونه و بهتر بفهمه، اما همون کمپایلر یا ترجمان کد ما از او صرف نظر بکنه. باز از او ما از کامنت استفاده میکنیم، یعنی اول هش میذاریم، هر چیزی که بعد از هش آمد کمپایلر از او صرف نظر میکنه و او برای است که مثلا ما کد خود توضیح میدیم یا یک چیزی رو میخوایم در آینده کد کنیم اما بر فعلا نمیکنیم، میتونیم اینجا نشته میشه کامنت. بعضی وقتا ما میخوایم یک قیمت را در جای ذخیره کنیم که بعدا استفاده بکنیم، که میگه به نام متغیر. متغیر همون نامی است که ما میتونیم قیمت ها رو داخل از او یا اطلاعات داخلش ذخیره بکنیم. به عنوان مثال مثلا میگم اول یک کامنت میمونیم اینجا، مثلا variables حالا نام و قیمت. نام متغیر ما نیم است، مساوی و اما اطلاعات یا دیتایی که داخل ذخیره میشه به نام احمد است، یعنی احمد داخل نیم ذخیره شده. ما اینو میتونیم مثلا چاپ بکنیم، پرینت پرانتز باز بسته نیم. فایل خود اجرا میکنیم، میبینیم که احمد را چقدر چاپ کرد. حالا یک وریبل دیگه هم میسازیم اینجا، مثلا میگیم h مساوی هست با 34. وریبل اولی ما یا متغیر اولی ما، متغیر دومی ما، حالا میخوایم این رو چاپ بکنیم، مثلا میگم نیم کاما فاصله میتیم از پرینت h رو ذخیره میکنیم و فایل خود دوباره رن میکنیم، میبینیم ببینید نام احمد و h 34 است. پس این بود از متغیر. متغیر همون نام هایی است که ما میتونیم اطلاعات ذخیره بکنیم. اینجا مثلا احمد ذخیره کردیم، اینجا اجر. ولی به خاطر از اینکه مثلا شما تمرین میکنین بگیرین مثلا نام سال و شهر یک نفر، مثلا یک واریبل، 3 دانه واریبل بسازین به نام سال تولد یا مثلا سنش و شهرش و اونا را در اینجا برای ما چاپ بکنن.